سلام به دوستان عزیزم. ممنون که با یه ویدیو دیگه با من همراهید. همین اول ویدیو حتما ساب و دکمه زنگوله یادتون نره تا ویدیوهای بعدی منو از دست ندید. امروز قراره با هم قدم بزنیم به بازار کتاب تهران، یعنی میدون انقلاب. برای اومدن به این بازار نزدیکترین ایستگاه خط مترو میدان انقلابه. توی این بازار کلی مغازه کتاب فروشی و فروش نرم افزار وجود داره که دقیقاً روبروی دانشگاه آزاد قرار داره. این محل معروف به بهشت دانشجو که میتونه همه نیازهای دانشجوی خودش رو توی این بازار پیدا کنه. در ادامه ویدیو قراره با هم تماشا کنیم از نوع پوشش مردم ایران و همینطور بازار کتاب. اگه از این ویدیو خوشتون اومد حتما از من حمایت کنید.